در خودم گم شده ام، آه بگو راه کجاست؟ خسته ام از شب پر ابر، بگو ماه کجاست؟ در پی دوست به کوی دگران میگردم، یار در خانه و من گرد جهان میگردم. ای خوش آنها که دمی لایق دیدار شدن، که به خال لبت ای دوست گرفتار شدن. دل پر زخم زمین گفته کسی می آید، زده فریاد که فریاد رسی می آید. ساقی از عهد و قراری از علی برگشته، پسر فاطمه با تیغ علی برگشته. میرسد منتقم خون خدا بسم الله، هر که دارد هوس کرب و بلا بسم الله. بعد قد قامت مهدی چه نمازی بشود، دل و دل دارد ابراز و نیازی بشود. در چای روز عکس رو خیار دیده ایم، در اربعین تلیه دیدار دیده ایم. ای شمس عالمی که قمر شد فداییت، هر کربلا رسیده نشد کربلاییت. با چشم بسته هر کسی آمد به جانبت، معلوم نیست در چه صفی رفت عاقبت. کشتند آبدان زراین تو را حسین، با نام شرع و مصلحت و دین تو را حسین. اشباهی از حقیقت مردن کوفیان، از آب هم مضایقه کردن کوفیان.